سلام به همه دوستان، به کانال فیلم باز خوش اومدین. امروز قراره بریم سر وقت بررسی اولین تصاویری که از قسمت سوم فیلم گاردین آف دا گالکسی منتشر شده. این فیلم قراره 4 ماه دیگه توی سال 2023 منتشر بشه. کارگردان این فیلم یعنی جیمز گان برای انتشار این تریلر خیلی جو میداد، میگفت نکات مهمی رو قراره توش نشون بده و شخصیت‌های جدیدی از دنیای مارول رو قراره معرفی کنه. توی مراسم کامیک کان هم دیدیم که شخصیت‌های این داستان با گریم نقش خودشون روی صحنه حاضر شدن و خود کارگردانم گفتش که این قسمت میشه آخرین شماره این داستان و دیگه این گروه داستانشون تموم میشه. توی مراسم کامیک کان هم توضیح داده شد که این فیلم قراره ما رو با داستان گذشته شخصیت راکت آشنا بکنه. اینکه قراره بفهمیم شخصیت از کجا اومده و چجوری به وجود اومده. حالا توی این ویدیو با هم بررسی میکنیم که این فیلم چه چیزای جدیدی رو برای گسترش توی دنیای مارول داره. فقط قبلش من این ویدیو رو تقدیم میکنم به مهدی از کانال ورد آف فکت که خودم بیشتر از 3 سال که کانالش رو دنبال میکنم که شنیدم متاسفانه 37 روز توی زندان بوده. چیزایی که این روزا میبینیم غیر قابل باوره و این حداقل کاریه که میتونم برای مهدی بکنم. امیدوارم که همیشه سلامت باشه و اینکه بهتره بریم سر وقت کارمون. مهمترین صحنه‌ای که منتشر شده و توی این مدت رسانه‌ها خیلی بهش پرداختن نمایش شخصیت آدام ورلاک که توی داستان‌های کمیک هم شخصیت مهمیه و قطعاً توی دنیای MCU هم نقش خیلی پررنگی تو آینده خواهد داشت. یعنی اینجوری نیستش که محدود به همین فیلم گاردین آف دی گالکسی باشه. به احتمال خیلی زیاد این شخصیت حتی ممکنه توی فیلم اونجرز سال 2025 و 2026 هم حضور داشته باشه. اما اینکه این شخصیت کیه، بخوایم بیشتر باهاش آشنا بشیم، توضیحش مربوط میشه به قسمت دوم فیلم گاردین آف دی گالکسی که یه شخصیتی وجود داشت به اسم آیشا. یادتون باشه مربوط میشد به یه قومی که همشون رنگ پوستشون طلایی بود، درست مثل همین آدام ورلاک بودش. و تو شماره دوم این فیلم خیلی به این مردم پرداخته نشد. ما نمیدونیم گذشته این مردم چی هستن، برای چین شکلی هن. این مردم گذشتهشون اینطوریه که خودشون رو از نظر ژنتیکی دائم اصلاح میکنن و نسلهای جدیدی که ازشون به دنیا میاد نسبت به نسلهای قبلی بهتره. و توی پایان قسمت قبلی ما شخصیت آیشا رو دیدیم که این جمله رو داشت میگفت: More powerful, more beautiful, more capable of destroying the guardians of the galaxy. I think I shall call him Adam. این تصویر مربوط بود به تولد همین شخصیت آدام ورلاک. تمام مردم این سرزمین به همین شکل به شیوه مهندسی ژنتیک به دنیا میان. نحوه تولدشون مثل ویژن توی داستان اونجرز. اما میشه گفت آدام ورلاک بهترین این نژاده، یعنی دیگه به نهایت تکامل خودشون رسیدن. اصلا هدف از این مردم هم اینجوریه که انقدر خودشون رو اصلاح ژنتیکی بکنن تا آخر سر یک نمونه بی‌نقص ازشون به دنیا بیاد. روی پیشونی آدام ورلاک هم یه سنگی وجود داره که مثل یکی از سنگ‌های ابدیته. البته قطعاً یکی از اون سنگ‌های تانوس نیست، ولی احتمالاً یه چیزی شبیه به همون اونه، درست مثل سنگی که روی پیشونی وایت ویژن بود که توی سریال واندا ویژن دیدیمش. اون سنگ هم ساخته شده بود برای اینکه به اون ویژن جدید یه قدرت‌های جدیدی بده، ولی با اون سنگ ویژن اصلی تفاوت داشت. کلاً میشه گفت این شخصیت آدام ورلاک خیلی شبیه بهش همون شخصیت ویژنه. یعنی همونطور که ویژن یه بار به اولترون گفتش من همین دیروز به دنیا اومدم، اینجا هم دقیقاً آدام ورلاک مدت خیلی کوتاهیه که به دنیا اومده. توی داستانهای کومیک این شخصیت درست شد برای اینکه کهکشان رو فتح کنه، ولی توی این فیلم این شخصیت رو هماهنگ کردن با دنیای MCU و توی این فیلم این شخصیت توسط این مردم ساخته شده اختصاصی برای اینکه گروه محافظین کهکشان رو نابود کنه. اما قطعا توی داستان پیش رو این شخصیت قرار نیست همین کار رو توی کل زندگیش بکنه. داستانش تو آینده قطعا پیچیده تر میشه و از کسایی که خلقش کردن حتما فاصله میگیره. این رو از اونجایی میشه فهمیدش که توی داستان پیش رو یه اتفاق مهمی قرار بیفته. میدونیم این شخصیت کنار ویلن داستان قرار میگیره، یعنی شخصیت های ایولوشنری. توی داستانهای کمیک یه پیوند عمیقی بین این دوتا وجود داره و اصلا سنگ روی پیشونیش رو همین شخصیت ایولوشنری بهش میده. To something less reprehensible. I can't wait to dissect all of you and see what I can learn.
اما بریم سر وقت نقش منفی دوم و اینکه چرا این دوتا شخصیت انقدر راحت با هم دیگه متحد شدن. شخصیت ایولوشنری عقبه داستانیش گره خورده با شخصیت راکت. گذشته این شخصیت اینطوریه که یه دانشجوی جوان ژنتیک بوده که تصمیم میگیره توی آزمایشگاه خودش کاری کنه تا حیوانها باهوشتر بشن. اولش روی حیوان خونگی خودش آزمایش میکنه و تمام هدفش هم تکامل سریع موجودات زنده بوده. میگفته به جای اینکه میلیون ها سال طول بکشه تا موجودات هوشمند به وجود بیان، چرا کاری نکنیم تا خیلی سریع این اتفاق بیفته. و نتیجهش هم این میشه که کاری میکنه تا حیوانا مثل انسان ها باهوش میشن. حالا اینجا میشه فهمید که اصلا چیز عجیبی نیست وقتی که ایولوشنری با کسی مثل آدام ورلاک ملاقات میکنه و باهاش متحد میشه، چون خود شخصیت ایولوشنری وسواس خیلی شدیدی نسبت به تکامل داشته و شخصیت آدام ورلاک هم یه جورایی نهایت تکامل به حساب میاد. برای همین خیلی زود با هم کنار میان. اما که نقشه های شخصیت ایولوشنری به کجا ختم میشه؟ توی تریلری که منتشر شده ما میبینیم که اعضای محافظین کهکشان پا میذارن روی سیاره‌ای که خیلی عجیبه، از دور شبیه نیویورک، حتی مجسمه آزادی هم داره، فقط یه خود متفاوته، مثلا تعداد آسمان خراشا کمتره یا مثلا مجسمه آزادی جاش یه خورده اشتباس. و وقتی که سفینه قهرمانای داستان روی این سیاره فرود میان، این سیاره شبیه به دهه 80 آمریکاست و از اون عجیب ترش اینه که تمام ساکنینش حیواناتن، حیوانایی که مثل آدما لباس پوشیدن یا مثلا آدما رفتار میکنن. و این سیاره و این تصاویر دو تا چیز رو برای ما مشخص میکنه، یکی اینکه این حیوانا حاصل آزمایش های همین شخصیت ایولوشنری هستن که این شخصیت برای این موجودات یه سیاره جدید ساخته و خیلی شبیه به زمین کردتش، فقط با این تفاوت که از نظر ظاهری 40 سال عقبتر از زمان کره زمینه. و تمام هدف این شخصیت هم اینه که یه دنیایی رو بسازه که توش خشونت کمتری وجود داشته باشه. همیشه راکت توی دنیای مارول یه چیز عجیب بود، یه راکون که حرف میزد، ولی دیگه توی این دنیای جدید که به ما نشون دادن چیز عجیبی نیست. ما میفهمیم که راکت از کجا به وجود اومده. این فعالیت های ایولوشنری باعث میشه تا یه سری دیگه از شخصیت های مارول هم توی داستان های کمیک به وجود بیان و شخصیت راکت تنها قهرمانی نیستش که توسط این شخصیت به وجود میاد. و حالا اینجا ما میتونیم بفهمیم که این فیلم گاردین آف دی گالاکسی چطور میخواد گذشته راکت رو برای ما مشخص بکنه، چون گذشته راکت گره خورده به همین سیاره‌ای که الان به ما نشون دادن. اینکه این سیاره اصلا کجاست؟ اگه یادتون باشه توی فیلم گاردین آف دی گالاکسی 1 اونجایی که راکت رو زندانی کرده بودن روی صحنه نمایشگر اطلاعاتی از پرونده راکت رو نمایش میدادن، مثلا اسم سیاره‌ای که ازش اومده رو نوشته بودن که این اسم دقیقاً اسم همین سیاره‌ای هستش که الان به ما نشون دادن. همینطور یه سری اطلاعات دیگه از راکت هم نشون داده بودن که حالا جلوتر راجبش صحبت می‌کنیم. همین که توی تصاویر تریلری که منتشر شده ما یه بچه راکون رو می‌بینیم که یه دستی میاد از توی قفس میارتش بیرون. میشه گفتش که این دستی که الان میاد و این راکون رو می‌گیره دست همون ایولوشنریه و اینجا داستان تبدیل شدن راکت به چیزی که توی داستان‌های اونجرز دیدیم اتفاق می‌افته. یه بار توی نسخه اول این فیلم هم خود راکت اشاره‌هایی از گذشته‌اش کرده بود. I didn't have to be torn apart and put back together over and over and turned into some little monster. Rocket, no one's calling you. توی تریلری هم که منتشر شده ما راکت رو توی تصاویر زیادی میبینیم که لباس تنش نیست، در صورتی که توی تمام تصاویری که از راکت دیدیم راکت همیشه لباس تنش میکنه. به نظر میاد این تصاویر بدون لباس مربوط میشه به گذشته راکت و ما قراره توی فیلم تصاویری از زمانی که راکت زندانی بود و روش آزمایش میشد رو ببینیم. و همیشه اینجوری گفتش که لباس داشتن یا نداشتن یه راهی برای تشخیص فلش بک با زمان حاله و احتمالاً توی این فیلم قراره ببینیم که آخرش چی شد که راکت تونست از دست خالق خودش فرار کنه و اینکه حالا وقتی که دوباره باهاش روبرو بشه چجوری قراره با هم برخورد بکنه. یکی دیگه از شخصیتایی که قراره توی این سریال ببینیمش یا شاید هم فقط توی فلش بک ها حضور داشته باشه شخصیتیه به اسم لیلا. توی همون صحنه‌ای که پرونده راکت رو داشتن نشون میدادن نوشته شده بود که راکت با چه کسایی بیشتر همکاری میکنه. اسم گروت رو میتونیم ببینیم یا میشناسیمش، همین که اینجا اسم لیلا هم نوشته شده. پس مشخصه که این دوتا تا یک زمانی با همدیگه همکاری میکردن. توی تصاویر تریلری هم که ما میبینیم یه رابطه احساسی بین راکت و این شخصیت وجود داره. شخصیت لیلا توی داستان‌های کمیک حضور داره و مثل راکت یه قهرمان به حساب میاد. توی همون صحنه که دستای ایولوشنری رو میدیدیم که میاد راکت رو برداره، اگه دقت کنید توی قفس تنها نیستش، یه سری دیگه هم کنارش هستن. برای همین میشه اینطور فهمید که این دوتا با هم توی آزمایشگاه تکامل پیدا کرده بشن و با هم دیگه هم فرار کرده.
کرده باشن. اینکه الان بعدش چه اتفاقی بینشون افتاده باید توی فیلم ببینیم، ولی با توجه به یه سری از صحنه‌ای که راکت در حال گریه کردنه و همینطور لباس هم نداره، احتمالش هستش که توی گذشته یک اتفاق تراژیکی بینشون افتاده باشه. انقدر این شخصیت راکت رو توی این تریلر دارن احساسی میکنن که یه سری تئوری هایی داده شده توی فضای مجازی که راکت ممکنه توی این قسمت کشته بشه. خود جیمز گان هم یه سری اشاره های غیر مستقیمی از پایان تلخ و شیرین این داستان داشته. البته چند پهلو حرف زده، اصلا نمیشه از حرفاش نتیجه گیری کرد. توی یکی از صحنه هایی هم که منتشر شده، شخصیت های اصلی داستان مثل پیتر همجون نبیولا رو نشون میده که دارن برای یه چیزی گریه میکنن. همینطور نشون داده میشه که یه قطره خون چکیده میشه. به نظر میاد این صحنه مربوط بشه مرگ یکی از شخصیت‌های داستان، شاید متعلق باشه به راکت. اصلا معلوم نیست، هر کسی میتونه باشه، ولی یه سری تئوری‌های دیگه هم داده شده. اینکه دیوید باتیستا گفته بود که اگه جیمز گان دیگه این فیلم رو کارگردانی نکنه، نمیخواد تو این فیلم حضور داشته باشه. همینطور این بازیگر تاکید کرده بود که دوست داره با جیمز گان همکاری کنه و چون جیمز گان رفته به شرکت DC، بلافاصله این بازیگر هم اعلام کرده که دوست داره به فیلم سوساید اسکواد بپیونده. همین که این بازیگر دائم اعتراض می‌کرد که نمیتونه تمام صحنه‌هاشو بدون لباس بازی کنه مثل شماره‌های قبلی، چون میگفتش که سنم رفته بالا، دیگه نمیتونم انقدر ورزش کنم و بدنم رو روی فرم نگه دارم. برای همین اگر به تصاویر تریلر دقت بکنید، توی خیلی از صحنه‌ها این بازیگر دیگه لباس تنش میکنه، برعکس شماره‌های قبلی. از طرفی هم توی یکی از صحنه‌ها میبینیم که این شخصیت تیر خورده و زخمیه. پس این تئوری داده میشه که احتمالاً توی این داستان شخصیت دیوید باتیستا قرار کشته بشه و راکت توی این داستان باقی میمونه. البته اینا تئوریه، باید صبر کنیم تا خود فیلم بیاد. از تصاویر دیگه‌ای که دیدیم اینه که مثل اینکه این شماره هم یه صحنه زندان شبیه به قسمت اول داره، چون یه جا هست نشون میده شخصیت‌ها دارن به سمت یه چیز عجیبی که انگاری از گوشت درست شده نزدیک میشن. بعد صحنه بعدی نشون میده یه جا زندانی شدن، لباس زندانی ترشون، از گوشه‌های تصاویر هم میتونید یه چیزای شبیه به گوشت ببینید. به نظر میاد که به هر چیزی که نزدیک شدن اونجا زندانیشون کردن و قراره دوباره یه تجدید خاطره با اون صحنه زندان داشته باشیم. یه نکته دیگه این که توی این فیلم باز اون جمله معروف VR Groot رو قراره بشنویم که توی پایان قسمت اول شنیدیم، که خودش یه نشونه مهمی بود که حالا برای اینکه اسپویل قسمت اول نباشه چیزی نمیگم. و همین که از زبون خود راکت توی تریلر میشنویم که این آخرین پرواز گروه محافظین کهکشانه و قشنگ مشخصه که قسمت سوم این فیلم قراره یک خداحافظی احساسی بین تمام اعضای این گروه باشه. خب دوستان، اینم از ویدیوی امروز. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتید یادتون نره که لایکش کنید و به امید روزهای بهتر و خدا نگهدار.